این ویدیو پارت دوم از آموزش کیف مرواریدی چیندار مدل سپیده که توی پارت اول تا اینجا با هم دیگه بافتیم و پیش رفتیم، بدنش رو بافتیم و توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه ادامه آموزش و چین دادن و اتمام این کیف زیبا رو داشته باشیم. مرسی که با حمایت قشنگتون بهم انرژی میدین. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. خیلی خوب بچه‌ها، اینم از بدنه کیف من همینجوری که میبینین تکمیل شده. حالا اینجا میخوایم با هم دیگه ادامه بدیم. واسه ادامه مهرای کوچیکتون واسه من سایز 8 رو میارم و اینجا میخوایم شروع کنیم به بافت اون به قولی چین هامون. بچه اینجا جایی که شما چین هاتون رو وصل میکنین، سازماندهیش، بلندیش، کوتاهیش همه به سلیقه خودتونه. من بچه ها میخوام از همین بالا شروع کنم به بافت. شما میتونین از پایین شروع کنین، پایین تر شروع کنین. من میخوام بچه ببینین این خونه اول، خونه دوم اینجا. از همینجا، البته از این گوشه من میخوام شروع کنم. این کناره کیف رو در نظر بگیرین، اینجوری که کنین این کناره. از اینجا من میخوام این خونه دوم نخم رو بندازم و شروع کنم به بافت. اینجا بافتمون رو، این ردیف رو با مهرای کوچیکمون میریم. 3 دونه مهره برمیدارین، میندازین داخله. یه سرنختون فرقی نداره کدومو میبافین. نخ جدیده، تا 3 خونه اول همسر کنین بچه ها و بعد محکم بکشین به این شکل. میبینین؟ اینم از اولین خونه. بچه خونه های بعد رو وارد یک روتین میشین به این شکل که الان بچه ببینین یه نخ پایین دارین به سمت کیفتون، یه نخ بالا دارین به سمت بیرون کیفتون. این نخ پایینیه رو بچه دیدین ما از کدوم مهره نخمون رو شروع کردیم انداختن و بافتن؟ این خونه مهره پایینیش. حالا بیاین خونه کناری، این مهره پایینیش دوباره نخ پایینتون رو ازش رد کنین در وهله اول، محکم بکشین به این صورت. حالا اینجا 2 دونه مهره بندازین داخل نخ بالا و ببافین. به این شکل. بچه اینجا قشنگ محکم بکشین. اگه دیدین احتیاج دارین از بافت گرهی هم میتونین استفاده کنین. همین روند رو ادامه بدین. دوباره الان ببینین نخ پایین رو از این خونه کنار مهره پایینش رد کنین و با 2 دونه مهره داخل نخ بالا بافت بزنین و ادامه بدین. خب بچه ها به این شکل. حالا همین روتین رو ادامه بدین. اینجا کل این دور کیف رو ببافین تا برسین به این قسمت آخر و یا همون شروع کارمون تا بهتون بگم چیکار کنیم. خیلی خوب بچه ها، همینجوری که میبینین من دور تا دور رو بافتم. یه حالت جمع شده میگیره، اوکیه، به خاطر چین هایی که داریم بهش میدیم. خب بچه ها اینجا من که داشتم میبافتم نتیجه گرفتم که به اینکه بافت گرهی بزنین خیلی بهتره. ولی خب اوکی اگه فشار دستتون قوی باشه، ولی واسه شماهایی که فشار دست قوی ندارین حتما بافت گرهی بزن. خب بچه حالا اینجا میرسیم به آخرین قسمت. اینجا بچه ببینین الان این خونه آخر این مهره پایینیش رو میخوام نخ پایینم رو رد کنم. اینجا فقط همین مونده دیگه، بعدی میشه این قسمت شروعمون. این کار رو اول انجام بدیم، محکم بکشین. حالا علاوه بر این باید از این مهره هم این مهره
نختون رو رد کنین. مهره سایز 8. خب حالا اینجا یه دونه مهره باید بندازین داخل نختون و این تیکه آخر رو حتما بافت گرهی بزنین و محکم بکشین. اینجا فقط در یه حدی بچه اینجا جمع میشه، اوکیه. شما حالا اینجا اگه نختون کوتاه شده که نخ رو رد کنین، اگه که نه شروع کنین یک ردیف دیگه از مهرای سایز 8تون کوچیکتون بافتن. واسه شروع 3 تا دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نخ، فرقی نداره کدومو، ببافین. حالا اینجا از بافت بچه گرهی استفاده کنین بهتره دیگه. گفتم بذارین با هم دیگه این بافت گرهی رو توی ردیف بزنیم. همون نخ رو برمیگردونیم داخل مهره آخر و از زیر گره رد میکنیم و محکم میکشیم. اینجا یه گره وجود میاد، میبریمش داخل مهره. حالا از این به بعد بافت رو باید چیکار کنیم بچه ها؟ همینجور که میبینین این مهره‌ای که الان داخلش هستیم، نه 3 تا دونه مهره سایز 8 کناری، این مهره وسطش رو، نخ پایینتون رو ازش رد کنین. خب حالا اینجا 2 تا دونه مهره بردارین بندازین داخل نخ بالا و بافت گرهی بزنین. محکم میکشین، گره رو وارد مهره میکنین و حالا همین روتین رو ادامه میدین. این نخ پایین رو از 3 تا مهره زرد کنارش، مهره وسط رد میکنین و با 2 تا دونه مهره بافت گرهی میزنین. به این شکل بچه ها. حالا همین روند بافت رو ادامه میدین تا جایی که این قسمت، این ردیف هم برسیم به نقطه پایانی که کنار نقطه شروع هست تا بهتون بگم که چیکار کنین. هر جا که نختون کوتاه شد از فلسفه اضافه کردن نخ استفاده کنین و ادامه بدین. خیلی خب بچه ها، همینجور که میبینین من ردیف اولم رو بافتم. الان رسیدم به آخرین خونه. اینجا چون ما داریم از مهرهای کوچیک استفاده میکنیم احتمالا فاصلتون خیلی زیاد باشه، ولی حواستون رو بدین. الان اینجا من این آخرین خونم رو بافتم. اینجا همینجور که میبینین این 3 تا مهره کناری، بعد نخم رو از مهره وسطیش رد کنم دیگه. بعد میبینیم که اینجا میرسیم به اولین خونه این ردیف و دیگه اون 3 تا مهره سایز 8 خالیمون رو نداریم. پس الان اینجا تو این موقعیت نخ پایین رو از این 3 تا، این مهره وسط و از این خونه اول این مهرهش رد کنیم. خیلی خوب بچه ها. حالا اینجا یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و ببافین. اینجا باید محکم بچه ها بکشین تا جایی که میشه مهره رو به هم نزدیک کنین. میبینین اینجا یه فاصله بین این 4 تا مهره هست که این اوکیه، کارش نمیشه کرد بچه، به خاطر اون بافت چی بهش میگن، بافت مهرهای کوچیک روی بزرگ و اون حالت چین داری که میخوایم بدیم یه همچین شکلی پیش میاد. این اوکیه. فقط الان یکی از سرای نختون رو میتونین
الان ببینیم توی این مهره هستیم ما. این آخرین خونمون مهرهاش اینه، نگاه کنید. خب و الان اینا انقدر از هم فاصله دارن، کارش هم زیاد نمیتونیم بکنیم. اگه بهتون گفتم شما حتما ردیف اول بافت گرهی بزنین، این باعث میشه یکم این 4 تا مهره و کلا خونه ها مهرهاش به هم نزدیکتر باشن. اگه کل این تیکه رو با بافت گرهی رفته باشین همینجوری که بهتون اشاره کردم. الان ببینید اینجا من یه کاری میخوام بکنم. این سرنخ رو برین از این مهره، این مهره، این مهره و دوباره در انتها همین مهره رد کنید. این سرنخ رو بگیریم که گره بیرون نیاد. دوباره برمیگردیم توی مهره همین که بودیم از اول. حالا یکم بیشتر میکشیم. ببینین، میبینین این شکلی، میبینین به این شکل. این بزنین دوباره یه علامت بزنم رفتن. الان میبینین اینجا این 4 تا مهره به هم نزدیکتر شدن با این کار. دیدین؟ حالا اینجا چی کار کنیم بچه ها؟ حالا اینجا از این به بعد بافت رو از مهره های سایز 10 تون استفاده کنیم و شروع کنین دقیقا روتین همین ردیف رو تکرار کنیم، فقط با مهره های سایز 10 و همینجوری ردیف روی ردیف ببافین با این کار تا جایی که احتیاج داریم. من چند ثانیه دیگه بهتون میگم که من چقدر انجام دادم، به چه شکل و چجوری این کار رو انجام بدین. خیلی خوب بچه ها، ببینین من یک ردیف از مهرهای سایز بزرگم اینجا بافتم. شما میتونید چند تا ردیفی که دلتون میخواد ببافین، یا اینکه اگه مثلا ارتفاع و طول و اندازه کلا کیفتون بزرگ بود میتونین دقیقا همین کاری که اینجا کردیم بیاین مثلا یه تیکه پایینم انجام بدین که مثلا جمع‌تر بشه و خوشگل‌تر بشه. ولی واسه سایز کیف من الان اینجوری دیدم الان اوکی. این یه چین خوشگل و ناهمجوری داره، من این حالتش رو دوست دارم. و خب الان کار این قسمت تموم شده و الان میخوایم بندش رو وصل کنیم. بچه بندش دقیقه سلیقه یه خواستین زنجیر وصل کنین، نمیدونم مدبر بزنین با مهره. من الان میخوام این شکلی انجامش بدم. ببینین الان این گوشه های کیفتون رو در نظر که بگیرین، من میخوام 2 تا مهره گوشه رو پیدا کنم. این 2 تاست فکر میکنم تقریبا. دارین از این کف پایینی مهره وسط رو پیدا کنین، همین رو بیاین بالا، این از این ور، اینم اینجا. این 2 تا میشن. خب بذار من علامتشون بزنم و وارد یکی از این مهرهاتون کنین. حالا شروع میکنیم به بافت. من اینجا میخوام بند این کیفم بافت باشه. واسه این کار تقریبا 3 تا دونه مهره برمیدارین، یکیشو داخل این سرنخ، یکیشو داخل اون سرنخ و با سومی میبافین. سومی رو میندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدومو، با سر دیگه این نخ میبافین. نخ جدید تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. خب بچه ها این از اولین خونه. همین روند بافت رو ادامه بدین. یعنی چی؟ یعنی 3 تا دونه مهره بردارین، یکیش داخل این سرنخ، یکیش داخل اون سرنخ و با سومی ببافین. همین روتین بافت رو ادامه بدین تا جایی که میخواین طول بندتون باشه. اگه کوتاه شد که اضافه کنین و همه اینها. من میرم به طول مورد نظرم که رسید میام که بهتون بگم که چجوری به اونور بس کنین و کیف رو به اتمام برسونین. خیلی خب بچه ها، من میخوام این بند کیفم کوتاه باشه همینجوری که دیدین. الان من انقدر بافتم 1
بذاریم بشمارم واسهتون 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 14 15 16 17 تا خونه بافتم و الان میخوام وصلش کنم به اون سمت. این اون مهره اون سمت هم هست. واسه این کار 2 تا دونه مهره برمیداریم، یکیشو میندازیم داخل این سر نخ، یکیش رو داخل اون سر نخ. از سومین مهره رو واسه اینکه این خونه تکمیل شه از این مهره کمک میگیریم به این شکل که نخ سمت راست رو از سمت راست این مهره و نخ سمت چپ رو از چپش رد میکنیم و محکم میکشیم. میبینین؟ به این شکل بچه ها. حالا اینجا 2 سر نخ رو باید بین کل دسته رد کنین تا باز نشه و محکم بشه. بچه ها اینم از اتمام این آموزش و این کیف مینی و گوگلی و خوشگل ما. بچه ها اگه از این آموزش لذت بردین لطفا ویدیو رو لایک کنین، مثلا کامنت های قشنگتون رو بذارین تا ویدیومون بیشتر دیده بشه، منم انرژی بیشتر بگیرم و بتونم واسهتون ویدیوهای بهتر و بیشتری بذارم. و اینکه مرسی که تا آخر تماشا کردین. اگه از این آموزش لذت بردین حتما این 2 ویدیویی که میاد روی صفحه رو ببینین و از دستش ندین. و اینکه تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.